سلام، وقتتان خوش بیننده های عزیز. شما را خوش آمدید میگم به چینل نور میدیا و خوشحال هستم که شما را با خود دارم و همچنان امروز از یک جای یا یک مارکت بسیار قشنگ و زیبا برای شما تصویر آمده کردم و این مسجد در کنار همون فروشگاه می باشد که بسیار یک طوری خاصی ساخته شده، جلب توجه کرد. گفتم باشم شما را با دوستان خود این تصویر را شریک نمایم. در اندونزیا به مسجد خیلی هزینه می شود و می رویم یک قسمت به نام پاکوان سیتی میگه که این بسیار یک منظره باحال داره و از مجسمه های گوناگونی ساخته شده برای نمایش دادن و جلب توجه نمودن بی توریستا یا کسایی که از اینجا میخواید دیدن نمایند. ببینید این قسمت چطور جالب و نمای بسیار مقبول و زیبا دارد. و میبینیم ما و شما خود دیدیم یک قسمت دیگر هم که با مجسمه های بسیار جالب دیزاین شده و دیزاین مجسمه طوری شده که ما در روز از آن تصویر گرفتیم، ولی اگر در شب تصویر بگیریم با فواره آب و بلند رفتن آب و نورهای گوناگونی که از داخل از صخر بیرون میشه و دور از مجسمه که حال شما در تصویر میبینید نمایان میگرده. و همچنان امروز ما در یک مال خواهم رفتیم و داخل هم فروشگاه بسیار چیزهای جالبی برای فروش است برای اطفال و همچنان مانند موش، خرگوش، مرغ، فیل مرغ و اشیاء گوناگونی و همچنین دکورهای مایی است که شما را زیاد درد سر نمیدهم و متوقع ویدیو را تماشا کنید و همچنان چینل ما را سابسکرایب نمایید. Please subscribe my channel. Thank you so much.